آروم باش عزیز دلم، آروم باش. مادرم رفت. مادر قشنگم، مادرم رفت. مادر کل عمرم تو این خونه بودم، میخوام همینجا بمونم، میخوام تو همین خونه بمیرم، ولی میخوام تو یه قولی بهم بدی باشه. شما دستور بده خاله جان. بعد مردن من مراقبه رومینا و دخترا باش، یه وقت فراموششون نکنی. خدا میدونه بعد مرگ من سلمان چه بلایی سر اینا میاره. اصلا نیاز نیست نگران باشین خاله، بی خود که آبجی صداش نمی کنم، واقعا این خواهرم میمونه.